ریزنینگ جالبی داره اینجا قاضی که قابل توجهه و من این کیسو به خاطر این انتخاب کردم که با شما در میون بذارم. خط بالاتر گفتی ترانسکریپتی برای من گذاشته نشده، بعد 3 خط پایینتر به ترانسکریپت رسید. خانم منتزا لیسانس اکاونتینگ منیجمنت اکاونتینگ تو سال 2006. یه طرف آقای جین داره میگه من پیستپا رو فرستادم، از یه طرفم اداره مهاجرت داره میگه من اینا رو پیدا زیر برنامه فدرال سلف ایمپلوید خانم محمودزاده اقدام میکنه برای پرمننت رزیدنسی. قاضی میگه اصلا آفیسر یه ریکوایرمنت اشتباهی رو ایمپوز میکنه، انگاری فشار میده به اپلیکانت. آفیسر اون تیکه نبوده، مشکل آفیسر این بوده که شما در کانادا میخواید چی کار بکنید. دوستان عزیز سلام، به قسمت جدید فصل کانادایی خوش اومدین. من سیاوش شکریان هستم و از اینکه میزبان توجه شما هم خیلی خوشحالم. خیلی از شما از ما درخواست کرده بودین که اون برنامه‌ای که ما جودیشال ریویو و پرونده‌های اداره مهاجرت در فدرال کورت رو ریویو می‌کردیم رو تکرار بکنیم. به خاطر همین من تصمیم گرفتم که این برنامه رو تخصیص بدم به بازبینی یه چند تا پرونده‌های جدید ماه گذشته و ماه قبلش. میرم یه راست سر اصل مطلب. اولین پرونده‌ای رو که میخوام با شما در میون بذارم یه پرونده خیلی کوتاه و بسیار بسیار ساده بوده برای قاضی، ولی خب نکته خیلی جالبی درش هست. پرونده عمر بر علیه کاناداست که این یه پرونده استادی پرمیت بوده. آفیسر اینجا پرونده رو رد میکنه، حرفی هم که داره میزنه میگه یعنی در اون چند خطی که در GCMS ما میبینیم نوشته که اپلیکانت برای من لتر اف موتیویشن نذاشته، اپلیکانت برای من ترانسکریپت نذاشته، اپلیکانت به من نگفته که چرا رشته‌ای که میخواد بخونه منطبق بر رشته‌ای که قبلا خونده. بعد یه 4 خط پایینترش میاد میگه که من قانع نشدم که کارنامه‌هایی که اپلیکانت برای من گذاشته نمره‌های قویه برای خوندن اون رشته‌ای که اینجاست. در نتیجه کیس برای قاضی خیلی ساده است، چون میگه تو 2 خط بالاتر گفتی ترانسکریپتی برای من گذاشته نشده، بعد 3 خط پایینتر به ترانسکریپت رسیدی، حالا میگی ترانسکریپت خوب نیست، پس در نتیجه این ریزنبل نیست، تو اون میزان زمان کافی که باید صرف این پرونده می‌کردی رو نکردی، در نتیجه جودیشال ریویو رو قبول میکنه. اما این پرونده خودش یه نشانه بزرگی از عمق فاجعه حدود 2 میلیون پرونده در لیست رسیدگی در اداره مهاجرت، تکاپوی شدید اینها با استفاده از تکنولوژی‌های مختلف مثل چینوک برای اینکه بتونن این پروسسینگ تایم رو بیارن پایین. در نتیجه کیفیت رسیدگی به پرونده ها کامپرومایز شدنش یک واقعیت اجتناب ناپذیره که ما هم داریم اون رو در عمل در قالب یک پرونده های اینچنینی میبینیم. پرونده بعدی پرونده منتزا بر علیه کانادا است که اون هم یه پرونده استادی پرمیت، این هم مال اپریل 2022. من لینک همه اینها رو بعداً از دوستان خواهش میکنم که توی کانال یوتیوب با شما شیر بکنن برای اطلاعات بیشتر و برای اینکه بتونید دقیق‌تر اینها رو ببینین. اما در پرونده منتزا خانم منتزا لیسانس اکاونتینگ منیجمنت اکاونتینگ تو سال 2006 میگیره. توی امارات متحده عربی مشغول به کار بوده به عنوان یه اکاونتنت. دخترش با مادرش در فیلیپین زندگی میکردن، ایشون در امارات متحده کار میکرده، پول برای اینا میفرستاده. ویزای ویزیتوری کانادا رو داشته، چندین بار به کانادا سفر کرده تا اینکه تصمیم میگیره که بیاد یه کانادین استادی پرمیت بگیره، یه کورس 1 ساله پست گریجویت در سنتنیال کالج در استراتژیک منیجمنت با زیر شاخه اکاونتینگ رو بخونه. ریکوستش رو آفیسر ریفیوز میکنه، میگه من به تو استادی پرمیت نمیدم. چرا؟ چون لیمیتد اکسپلینیشن داری، توضیح خیلی کمی داری راجع به اینکه چرا درسی که میخوای بخونی متفاوته با دیگری که قبلا در منیجمنت اکاونتینگ گرفتی، با توجه به اینکه دیگری قبلیت لول بالاتری داره از دیگری جدیدت، و پرونده رو رد میکنه. اما در جودیشال ریویو قاضی نکات بسیار بسیار خوبی رو مطرح میکنه. اولا میگه که بیسیسی وجود نداره، یعنی اصلی وجود نداره برای اینکه شما بیای نگاه بکنی اصلا لیسانس رو مقایسه بکنی با یه پست گریجویت دیگری. لیسانس جای خودش رو داره، اسم دیگری که تو سنتنیال کالجشون میخواد بخونه روشه پست گریجویت، یعنی بعد از یه برنامه گریجویت شده باشی تا بتونی این رو بخونی. بعدش هم این که قاضی میگه اصلا آفیسر یه ریکوایرمنت اشتباهی رو ایمپوز میکنه، انگاری فشار میده به اپلیکانت و روی اپلیکانت متعهد میکنه اپلیکانت رو، در صورتی که در قانون نیست که اینکه به من بگو چجوری دیگری اولت با دیگری دومت متفاوته، در صورتی که این اصلا وظیفه اپلیکانت نیست که تفاوت این دو تا رو نشون بده. وظیفه اپلیکانت اینه که به شما نشون بده من یه دانشجوی واقعی هستم و دارم میام، هدفم از آمدن به کانادا تحصیل برای پیشبرد اهداف زندگی، ولی این کاری نیست که توی افسر اینجا کردی. نکته جالب دیگه ای هم که اینجا داره اینه که قاضی اشاره میکنه به یک کیس دیگه ادام علیه CCI در سال 2019
که یه کیس خیلی خوبی بود که در اون قاضی در اون کیس میگه به صورت شفاف که این وظیفه آفیسر نیست که مثل یک کریر کانسلر برخورد بکنه. کریر کانسلر یعنی مشاور کاری، یکی که بیاد به شما بگه مثلا نه این به درد شما میخوره یا اون به درد شما نمیخوره. وظیفه آفیسر اینه که بشینه بیرون، اوییدنسی که شما به عنوان اپلیکنت بهش میدین رو نگاه بکنه، بدون پیشگیری، بدون بایس ذهنی اینها رو بررسی بکنه و به این نتیجه برسه که آیا شما یه دانشجوی واقعی هستین یا نه. و این جایگاه آفیسر نیست که بخواد بیاد به شما بگه این دیگری ها رو با هم مقایسه بکنه یا وارد اون لاین اف ریزنینگ بشه که آفیسر در این پرونده وارد شده. به خاطر همین قاضی به درستی جودیشال ریویو رو قبول میکنه و پرونده رو میفرسته برای یک افسر دیگه‌ای برای تصمیم گیری. پرونده دیگه که من اینجا برای شما دارم پرونده جین بر علیه کانادا است که یه پرونده ورک پرمیت. اتفاقی که اینجا میفته، آقای جین سیتیزن هند بوده، TRV کانادا رو در سال 2018 میگیره و میاد در پورت آف انتری یعنی در مرز اقدام میکنه برای ویزای کار. آفیسر CBSA در مرز شروع میکنه هیستوری امیگریشن آقای جین رو نگاه کردن و چک کردن و به این نتیجه میرسه که ایمپلویمنت هیستوری که آقای جین در اپلیکیشن TRV سال 2018 گذاشته متفاوته با ایمپلویمنت هیستوری که در ورک پرمیت اپلیکیشنش در پورت آف انتری تسلیم آفیسر کرده. تفاوتش هم 3 ماهه، یعنی 3 ماه ایمپلویمنت آقای جین در TRV نبوده ولی در ورک پرمیت اپلیکیشن بوده. خب از آقای جین توضیح میخواد CBSA آفیسر. آقای جین هم قبول میکنه، میگه اون چیزی که من در 2018 TRV نوشتم درست نبوده، اکانت حسابدارم اون موقع گفته چون مدتش کوتاهه میتونی نذاری. به هر حال یه توضیحی رو به اونها میده. البته که میگه من پی اسلیپ ها یعنی اون پروف پرداخت حقوقم رو گذاشته بودم که نشون میده واقعا من تمام این مدت رو برای این کمپانی که توی ورک پرمیت اپلیکیشنم گذاشتم کار میکردم. البته آفیسر اون رو قبول نمیکنه، در نتیجه کیس رو ریفر میکنه به آیدی. در آیدی یک هیرینگی برگزار میشه، در هیرینگ باز هم ممبر هیرینگ قبول نمیکنه کیس آقای جین رو و اکسکلوژن اوردر بهش میده. آقای جین هم برای جودیشال ریویو اقدام میکنه و قاضی به درستی پرونده رو برمیگردونه، یعنی جودیشال ریویو رو قبول میکنه و پرونده رو برمیگردونه. دلیلی هم که قاضی میاره میگه که در آخر آقای جین به شما گفته که من پیسلیپ ها رو فرستادم، اما در رکوردهای اداره مهاجرت هیچ چیزی جز اپلیکیشن فرم TRV آقای جین پیدا نشده. خود آقای جین هم که برای ATIP یعنی درخواست فرستاده که بتونه اون رکوردها رو برای خودش بگیره، فقط اپلیکیشن فرم بهش برگشته. به خاطر اینکه TRV سال 2018 که اقدام کرده رو کاغذی در دهلی اقدام کرده، پس در نتیجه هیچ رکوردی وجود نداره. پس از یه طرف آقای جین داره میگه من پیسلیپا رو فرستادم، از یه طرف هم اداره مهاجرت داره میگه من اینا رو پیدا نمی‌کنم. پس در نتیجه نمیدونم که آیا ایشون اینها رو برای ما فرستاده یا نفرستاده. و قاضی میگه این تصمیم درستی نبوده که شما از یک طرف مطمئن نیستی که آیا آقای جین این مدارک رو برای شما فرستاده، شما گم کردی یا نفرستاده، ولی آقای جین مطمئنه که اینو برای شما فرستاده. پس چرا آیدی به حرف وزارت مهاجرت گوش کردی و نه به حرف اپلیکنت؟ چون منطقی نیست و منطقی این بوده که در نبود اویدنسی که خلافش رو ثابت بکنه شما باید قبول بکنی وقتی یه نفر میگه من این داکیومنت ها رو برای شما فرستادم. پس در نتیجه پرونده رو به درستی قبول میکنه درخواست جودیشال ریویو رو و میفرسته برای یک افسر دیگه‌ای که راجع به این پرونده تصمیم بگیره. نکته خیلی جالبش اینه که حتی 3 ماه هم اختلاف در یک پرونده TRV با یه پرونده دیگه میتونه مهم بشه و میتونه لید بکنه به یه فایندینگ میس رپرزنتیشن با تبعات بسیار بسیار جدی که دیگه 5 سال به شما اجازه نمیده برای کانادا اقدام بکنین. کیس آخری که من میخوام با شما مطرح بکنم در این برنامه، حالا بقیه رو میذارم برای برنامه‌های دیگه، ولی کیس محمودزاده بر علیه کاناداست که این یک کیس زیر برنامه فدرال سلف ایمپلوید. خانم محمودزاده اقدام میکنه برای پرمننت رزیدنسی، اما پروندهش رو آفیسر رد میکنه و دلیل رد کردن پرونده میگه ایشون نتونسته به من نشون بده که قابلیت این رو داره که در کانادا خودش رو به ثبات اقتصادی برسونه. همونجوری که میدونین در برنامه فدرال سلف ایمپلوید شما 2 تا چیز خیلی مهمه که باید به افسر نشون بدین. یکی این که من زیر این برنامه میگنجم، یعنی زیر همون فعالیت‌های فرهنگی، ورزشی، هنری و در کشور خودم سلف ایمپلوید بودم. این قسمت اوله. در قسمت دوم باید به افسر قبول بکنین و نشون بدین که شما این قابلیت رو دارین که در کانادا به ثبات اقتصادی برسین. چجوری اینو نشون میدین؟
از برنامه‌های تجاریتون میگین که وقتی من بیام به کانادا چجوری میخوام برای خودم ایمپلویمنت ایجاد کنم، چجوری میخوام خودم رو به درآمد برسونم. این پرونده خانم محمودزاده رو آفیسر رد میکنه، میگه ایشون به من نتونسته نشون بده، به من داکیومنت رو نشون نداده، پلن جدی رو به من نداده که من بتونم قانع بشم که ایشون وقتی میاد کانادا میخواد بره کلاس هنر درس بده یا نمایشگاه بذاره یا شروع بکنه به طراحی داخلی. اینا حرفاییه که به صورت خلاصه در اپلیکیشن ایشون بوده. در نتیجه آفیسر رو قبول نمیکنه، پرونده رو رد میکنه. قاضی با آفیسر موافقت میکنه، قاضی پرونده رو نگاه میکنه، میگه من هم قانع میشم. یعنی ریزنینگ آفیسر کاملا دقیق بوده، نوت هایی که آفیسر میده و معمولا هم اینطوریه. اینم یه نکته تو پرانتز من بگم که برای پرونده های اقامت دائم میزان، کیفیت و کمیت نوت‌های آفیسر خیلی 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 بیشتره از کمیت و کیفیتی که شما در برنامه‌های موقتی می‌بینید. در نتیجه اینجا ریزنینگ خیلی زیادی داشته آفیسر که نگاه کرده، یعنی پرونده خانم محمودزاده رو گذاشته جلوی خودش، نگاه کرده گفته ایشون برای من چند تا قرارداد فرستاده، یه قرارداد $600، یه قرارداد $3000، یه قرارداد $70، $110، مبلغ‌های مختلف که نشون بده من سلف ایمپلویدم. قاضی هم میگه اصلا آفیسر مشکلی نداشته با اون تیکه اول تست فدرال سلف ایمپلوید. آفیسر قبول کرده که شما در مملکت خود اشتغال بودی در اون رشته ها. مشکل آفیسر اون تیکه نبوده، مشکل آفیسر این بوده که شما در کانادا میخواید چی کار بکنی. و ریزنینگ جالبی داره اینجا قاضی که قابل توجهه و من این کیسو به خاطر این انتخاب کردم که با شما در میون بذارم، چون قاضی میگه چون ریویو میکنه قاضی ریزنینگ آفیسر رو راجع به اتفاقاتی که برای خانم محمودزاده در کشور خودش افتاده. میگه من تمام اینا رو دارم میگم به خاطر اینکه نشون بدم حتی اگه ما فرض بکنیم که خانم محمودزاده از همون لول موفقیت در کانادا بهره مند بشه که در کشور خودش بهره مند بوده، باز هم من قانع نمیشم که ایشون بتونه خودش رو به ثبات اقتصادی برسونه. و به خاطر اینه که این اعداد ارقام رو قاضی براش جالب بوده، گفته $600، $3000، $70، $110، $400، $600 اینور در یک دوره 6-7 ساله. اگه ما همون رو بخوایم ادامه بدیم در کانادا، باز همون هم به من نشون نمیده که شما اینجا میتونی به ثبات اقتصادی برسی. در نتیجه خیلی مهمه که در پرونده های خود اشتغالی فدرال بسیار بسیار با دقت بالا و با جزئیات بسیار زیادی به افسر تصمیم گیر نشون بدین که من میتونم به ثبات اقتصادی در کانادا برسم. این پرونده‌ای بود که من تصمیم گرفتم امروز با شما در میون بذارم. بقیه پرونده‌های جالبی هستن که موکولشون می‌کنیم به برنامه دیگه. نقطه این برنامه رو همینجا میذارم. شما رو به خدای بزرگ میسپارم تا برنامه دیگه. خدا نگهدارتون.